سلام، جلسه پنجم آموزش پایتون به زبان فارسی و در این جلسه قراره که لیست ها رو به صورت عددی بررسی کنیم. جلسه قبلی لیست رو به صورت استرینگز یا رشته بررسی کردیم و امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. طبق معمول من صفم رو شیر میکنم با شما و با همدیگه شروع میکنیم به کار کردن. همونجوری که جلسه قبل هم گفتم لیست ها خیلی از اهمیت زیادی برخوردارن. شما در گام های بعدی که توی برنامه نویسی با پایتون یاد خواهید گرفت در خیلی از موارد از لیست استفاده میکنید. به عنوان مثال اگر بخواید ویژوالیزیشن یا یه تحلیل رو به صورت بصری انجام بدید برای مشتری یا منیجرتون یا همکاری که از شما درخواست کرده اون کار رو براش انجام بدید، نیاز دارید که با یه لیستی از عددها مثل دما، فاصله، مسافت یا طول عرض جغرافیایی خیلی مسائل دیگه بخواید سر و کار داشته باشید. پس نشون میده که لیست مهمه و باید بهش توجه کرد. قبل از اینکه کار با لیست های عددی رو شروع کنیم یه نکته‌ای هستش که اینجا خوبه بهش اشاره کنیم و اونم اینه که یه تابعی در پایتون هست به نام رنج که میتونیم ازش برای تولید یه سری از اعداد استفاده کنیم و خیلی به دردمون میخوره بعداً در تولید لیست های عددی. رنج میتونه به 3 حالت مختلف برای ما وجود داشته باشه در پایتون که اینجا ما شروع میکنیم نگاه کردم بهش که چه حالتایی. یکی رنجی که وقتی گفتیم همیشه تابع جلوش پرانتز هست دیگه. وقتی که یه دونه عدد درش تعریف بشه مثلا 5، این به این معنیه که ما یه سری از عددهایی داریم از 0 تا یه دونه مونده به 5، یعنی تا عدد 4. عدد صحیح 0 تا 4. این میشه این سری عددی. حالا اگر رنج رو ما 2 تا عدد داخل این پرانتز باشه مثلا 2 و 6، این به چه صورته؟ این یعنی اینکه ما یه سری عددی داریم که از 2 شروع میشه و به 5 ختم میشه. 2 3 4 و 5. و آخرین موردی که راجع به تابع رنج هست اینه که ممکنه 2 تا عدد باشن 4 و 16 فرض کنیم و بعد عدد سومی که میاد در این پرانتز جلوی تابع رنج برای ما نشون میده که گام‌های اون سری که ما داریم تولید میکنیم چند تایی باشه. یکی باشه، وقتی یکی باشه نیاز نیست بیان کنیم، ولی وقتی 2 تایی یا بیشتر باشه باید اینجا به این صورت نشون داده بشه. خب این به چه صورتی هست؟ سری عددیش به این صورتی که از 4 شروع میشه و 3 تا 3 تا میره جلو، یعنی بعدیش میشه 7، بعدیش میشه 10، 13 و دیگه ما 16 رو اینجا نداریم. چرا؟ چون انتهای سری میشه یه دونه قبل از 16، یعنی میشه 15. پس این میشه اون سری که در حقیقت ما اینجا بخوایم ازش استفاده کنیم. حالا برای اینکه ما یه سری از اعداد یا یه دنباله از اعداد رو بخوایم پرینت کنیم یا چاپ کنیم میتونیم از حلقه فور لوپ یا حلقه فور استفاده کنیم که به این صورت هستش که ما اول فور رو می نویسیم و بعد یه اسمی رو برای متغیر در نظر میگیریم. مهم نیست، میتونه یه حرف باشه، میتونه یه کلمه باشه یا هر چیز دیگه. معمولش اینه که یه حرف رو در نظر میگیرن for I این رو به این دلیل می نویسن که ما داریم توی یه سری از عددها دنبال یه چیزی می گردیم. پس داریم به پایتون میگیم که در یه
سری عددی یک کاری رو برای ما انجام بده. حالا از همین رنج 5 که اولین مثالی که داشتیم شروع میکنیم. در for i این رنج 5 برای ما چه کاری انجام بده؟ پرینت کن i رو. و این مهمه که وقتی شما بعد از این خط که for رو می نویسید و بعد یه متغیر تعریف می کنید برای اینکه در این دنباله عددی قرار بگیره، حتما کالن بذارید و بعد خط وقتی اینتر میزنید خودش به صورت اتومات، من دوباره این کار رو انجام بدم، خودش دوباره به صورت اتومات میره یک فاصله بعد از اول خط. یعنی خط اگر از اینجا شروع میشه یه فاصله بعدش میشه اینجا، از اینجا شروع میشه و شما میتونید اینجا هر کاری که میخواید انجام بدید رو بنویسید که ما اینجا میخوایم همین عضوهایی که در این دنباله عددی هستن برای ما نمایش داده بشه. خب اگر ما این رو چاپ کنیم به این صورت، چون ابتدای سری عددی اینجا مشخص نیست و فقط یک دونه عدد داریم، یعنی این فقط انتهاش رو به ما نشون میده. پس چون ابتداش رو مشخص نکردیم از 0 به صورت اتومات خودش شروع میکنه و تا 4 یه دونه قبل از این عددی که داخل پرانتزه برای ما چاپ میشه. حالا اگه بخوایم موردهای بعدی رو هم بررسی کنیم، دوباره for، حالا به جای i میتونیم j بنویسیم یا هر چیز دیگه. for j این رنج گزینه بعدی اون بود 2 و 6. یعنی در حقیقت میشه دنباله عددی یا سری عددی 2 تا 5. دوباره میگیم پرینت کن j رو. حالا این دو تا خط رو با هم اجرا میکنیم و میبینیم که از 2 شروع میشه و تا 5 که برای ما چاپ میکنه. و آخرین موردمون اینجا for، حالا اسم متغیر رو میذاریم این رنج 4 و 16 و 3 پرینت کن value. خب این هم به این صورت میتونیم چاپ کنیم و میبینیم که همین عددهایی که ما اینجا نوشتیم رو برای ما نمایش داده میشه اینجا. خب این یه گزینه بود که ما باید قبل از اینکه بخوایم شروع کنیم کار با لیست های عددی رو در نظر داشته باشیم که از رنج، از تابع رنج به این صورت میتونیم استفاده کنیم. حالا چطوری میتونیم یه لیست عددی رو با استفاده از رنج بسازیم؟ خیلی راحته. ما اگر یه متغیر به نام نامبرز تعریف کنیم، کافیه که تابع لیست رو اطراف اون سری عددی که میخوایم قرار بدیم و بعد اگر اون متغیر رو چاپ کنیم به صورت لیست حاصل یا نتیجه برای ما نمایش داده میشه. یعنی چی؟ یعنی ما اینجا توی رنج 5 عدد 0 1 2 3 4 رو داشتیم به صورت یه دنباله عددی، ولی حالا میخوایم بگیم که این دنباله عددی رو برای ما به شکل یه لیست نمایش بده که اینجا نمایش داده شده. و همینطور برای موارد دیگه که اینجا ما برای رنج تعریف کردیم، تمام این کاربرد لیست و ترکیبش با یه سری عددی میتونه یا یه دنباله عددی میتونه مصداق داشته باشه و میتونه درست باشه. خب این از این. و حالا اگر ما بخوایم یه مثال جالبتری راجع به لیست و ترکیبش با رنج بزنیم، میتونیم از مثال مربع اعداد صحیح استفاده کنیم. فرض کنیم که اعداد صحیح بین 1 تا 10 رو ما میخوایم مربعشون رو در نظر بگیریم و حساب کنیم. برای این کار همونجوری که جلسه قبلی هم اشاره کردیم، وقتی که میخوایم یه لیستی رو تولید کنیم، ابتدا باید اون لیست رو به صورت خالی تعریف کنیم، یعنی فقط 2 تا براکت جلوی علامت مساوی قرار میدیم و بعد شروع میکنیم میگیم که for i این گفتیم رنج از 1 تا 10 پس میشه 1 و 11، یعنی یه دونه بعد 10 که خود 10 رو داشته باشیم. چه کاری انجام بدیم؟ حساب کنیم که i به توان 2
2 تا ستاره وقتی که میاد و بعد 2 این معنیش توان 2 هست. یعنی هر عضوی هر عنصری رو در این سری عددی 1 تا 10 شما به توان 2 دارید میرسونید و بعد یه متغیر به نام تمپ که یعنی به صورت موقت یه متغیر رو تعریف کردید. تمپ از temporary میاد. این مقدار مربع عدد صحیح داخل سری رو در این قرار میدید و بعد کاری که میکنیم که جلسه پیش هم باز بهش اشاره کردیم، از فانکشن append استفاده میکنیم و این تمپ رو به لیست اسکوئرز اپند میکنیم و تو هر کدوم از این حلقه ها که انجام میشه برای این سری عددی این اتفاق میفته و مقدار جدید به لیست قبلی اضافه میشه. حالا یه نکته اینجا هست، اگر ما بخوایم داخل فورلوپ یعنی وقتی که نشانگر شما هنوز اینجاست، بخوایم اینجا پرینت اسکوئرز رو بنویسیم که ببینیم لیست اسکوئرز ما به چه صورتی هست، نتیجهش متفاوته با زمانی که بخوایم خارج از فور لوپ، یعنی از ابتدای خط ما بخوایم شروع کنیم و پرینت رو بنویسیم. حالا بهتون نشون میدم چجوری میشه. اگر ما اینجا اسکوئرز رو بنویسیم و پرینتش رو بخوایم در نظر بگیریم، به ما فقط آخرین لیستی که تولید میشه رو میده. توی هر مرحله از این فور لوپ به ما پرینت رو نمیده و اون نتیجه نهایی رو به ما پرینت میده و نشون داده میشه. خب اگر اجرا کنیم میبینیم که نتیجه نهایی اعداد مربع اعداد صحیح بین 1 تا 10 برای ما نمایش داده میشه. ولی حالا اگه فرض کنیم این پرینت رو، یعنی ما همین کد رو داشته باشیم، بیایم پایینش که تفاوتش رو ببینیم و پرینت رو داخل فور لوپ به اصطلاح میگن بذاریم، ببینیم چه اتفاقی میفته. اتفاقی که اینجا میفته در هر مرحله، یعنی اینجا اگر من اینجا کامنت کنم، رنج 1 و 11 یعنی چی؟ یعنی عددهای 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. این عددها هستند که معنی رنج 1 تا 11 رو میدن. خب برای هر کدوم از اینا، یعنی وقتی که آی 1 مقدار مربعش رو حساب کن، اپند کن به اسکوئرز که خالیه در مرحله اول و بعد پرینت کن. پس میشه اینجا فقط 1. مرحله بعدی برای حلقه دوم، آی مساویه با 2، مربعش رو حساب کن، 2 به توان 2 4، اپند کن به مقدار قبلی. مقدار قبلیمون 1 بوده، یعنی 4 اپند میشه به وصل میشه به لیست 1، یعنی لیست جدیدمون میشه 1 و 4 و به همین ترتیب برای 3 4 5 6 7 تا 10. یعنی ما تو هر مرحله یکی از این عضوها رو به صورت مربعش در نظر میگیریم و وصل میکنیم به لیست قبلی که این میشه مراحل مختلفش در این حلقه فور لوپ. ولی ما اینجا در مورد قبلی که پرینت رو خارج از فور لوپ گذاشتیم به خاطر این بود که ما فقط به این لیست نهایی نیاز داشتیم و میخواستیم اون رو داشته باشیم، پس نیازی نبود که پرینت رو داخل حلقه فور لوپ بذاریم. این یه نکته بود که میتونیم بهش توجه داشته باشیم وقتی که داریم با فور لوپ کار میکنیم یا با حلقه ها کار میکنیم و رنج داریم و این مسائلی هستش که میتونیم در نظر بگیریم. یه نکته دیگه که اینجا هستش که میتونیم با هم دیگه بررسیش کنیم، اگه بخوایم از فانکشن های یا توابع آماری بسیار ابتدایی استفاده کنیم، ببینیم که به چه صورتی میتونیم استفاده کنیم. فرض کنید که یه لیستی داریم به عنوان دیجیتس که یه سری عدد داخلش هست و ما میخوایم ببینیم که
فرض کنید مکسیموم یا بیشترین مقدار این دیجیتس چی هست. پس میتونیم از تابع مکس استفاده کنیم. خب اگر که رانش کنیم ببینیم، اجرا کنیم ببینیم به چه صورتی میشه. میشه 526. یعنی در این لیست به شما این عدد بزرگی که در لیست هست رو با تابع مکس نمایش داده میشه. حالا اگر بخوایم کمترین مقدار رو در نظر بگیریم از تابع مین استفاده میکنیم و این بار این خط رو اجرا میکنیم. میبینیم که کمترین مقدار در لیست دیجیتس عدد 0 هست که درسته. و آخرین هم البته آخری که خب خیلی فانکشن های دیگه هستن، ولی خب اینجا ما فقط میخوایم به این ستا اشاره کنیم. میتونیم جمع ببندیم اعضا یا عضوهای مختلف یه لیست رو که وقتی با هم دیگه جمع میبندیم اینها رو عبارت 591 رو به عنوان خروجی خواهیم داشت یا عدد 591 رو خواهیم داشت. پس اینم استفاده از توابع خیلی اولیه یا مواضع اولیه آمار با استفاده از لیستی از عددها که داریم و ببینیم که چطوری میتونیم ازشون استفاده کنیم. مورد بعدی که اینجا میخوام بهش اشاره کنم استفاده از لیست کامپریهنشن ها هستش. لیست کامپریهنشن ها یه ترجمه تحت لفظی من نتونستم براش پیدا کنم یا یه ترجمه مناسبی. یه روشی هستش که وقتی شما میخواید از یه لیست جدیدی رو بر اساس مقادیری از لیست قبلی که دارید بخواید تولید کنید، میتونید از لیست کامپریهنشن استفاده کنید و کد رو خیلی کوتاه‌تر انجام بدید. مثالش هم این هستش که فرض کنیم ما یه لیستی از میوه ها داریم مثل این میوه ها و میخوایم تمام این میوه هایی که در این لیست هستن به صورت حروف بزرگ نشون داده بشن. برای این کار طبق چیزهایی که تا الان با هم دیگه کار کردیم ما میتونیم از فور استفاده کنیم، یعنی فور لوپ رو استفاده کنیم و بگیم برای تک تک این عضوهایی که در این لیست هستن چه کاری انجام بدیم. خب پس برای if این fruits چه کاری انجام بدیم؟ بیایم فروتس رو خب اول اینکه چون میخوایم یه لیست جدید، نمیخوایم اون لیست قبلی رو دست بزنیم، میخوایم یه لیست جدید درست کنیم، میایم یه نیو لیست رو طبق معمول اینجا به صورت خالی تولید میکنیم و بعد میگیم که for if in fruits، یعنی برای تک تک این عضوهایی که در این لیست هستن چیکار کن؟ نیو لیست رو اپند کن به چه چیزی؟ نیو لیست رو اپند کن به f dot upper. چرا f dot upper؟ چون جلسه قبلی یاد گرفتیم که اگر بخوایم در یک حالتی که strings داریم، اگر بخوایم strings رو با حروف بزرگ تماما نشون بدیم از فانکشن upper استفاده میکنیم. جلسه strings ما این رو داشتیم. خب پس این از این و بعد نهایتا میخوایم پرینت کنیم نیو لیست رو. خب میبینیم اینجا یه اروری به ما داد. علت این ارور هم اینه که من این چند تا خط رو فقط اجرا کردم و این خط رو اجرا نکردم، بنابراین فروتس هنوز تعریف نشده. پس دوباره از ابتدا از این خط برای اجرا شدن هایلایت میکنیم تا پایین و بعد اجرا میکنیم. میبینیم که نیو لیست ما به این صورت که تمام اسمهای میوه ها با حروف بزرگ نمایش داده میشن و دقیقا همون چیزیه که ما میخواستیم. حالا اگه ما بخوایم لیست کامپریهنشن ها رو اینجا استفاده کنیم ببینیم به چه صورتی میشه. خب فروتس رو داریم. حالا بیایم میگیم نیو لیست 2 برای اینکه با قبلی بتونیم مقایسهش انجام بدیم. چون میگیم اسمش روشه لیست کامپریهنشن، پس حتما یه لیسته، یعنی باید از براکت استفاده کنیم. داخل براکت چی داریم؟
اول میخوایم بگیم که چه کاری میخوایم انجام بدیم. همین F رو که اینجا داریم میخوایم به صورت حروف بزرگ، پس اینجا میتونیم F یا هر چیز دیگه، مثلا value یا هر چیزی value dot upper. خب پس اول در لیست کامپریهنشن اتفاقی که قرار بیفته رو توضیح میدیم. میخوایم چه فانکشنی رو استفاده کنیم. اینجا ما میخوایم از آپر استفاده کنیم، میخوایم تمام حروف این میوه ها حروف بزرگ باشن و بعد مثل فور لوپ یه فور اینجا داریم، for value in fruits. داریم چی میگیم؟ داریم میگیم که همین کاری که اینجا میکنیم ولی در یک خط عملا. یعنی داریم میگیم برای ولیویی که در لیست فروتس قرار داره، یعنی برای هر کدوم از این عناصر اپل، بنانا، چری، کیوی و مانگو، برای هر کدومشون بیا اون ولیو یا اون عنصر رو با حروف بزرگ برای ما نشون بده یا نمایش بده. و اینجا نیو لیست 2 رو چاپ میکنیم. خب چون فروتس رو قبلا اجرا کردیم نیازی نیستش که اونو اجرا کنیم. میبینیم که دوباره برای ما لیست میوه ها رو با حروف بزرگ نمایش داد، منتها با یک خط کد و بدون هیچ دردسری، یعنی خیلی تمیزتر، مرتبتر و از لحاظ خطهای کد هم به جای اینکه در دو خط باشه در یک خط، در دو خط یا بیشتر باشه در یک خط ما این رو داشتیم و از لیست کامپریهنشن به این صورت استفاده کردیم. پس اگر بخوایم که ما این دوتا لیست رو کنار هم دیگه ببینیم و این دو خط رو اجرا کنیم، میبینیم که دوتاشون یک نتیجه رو به ما میدن و این به ما این کمک رو میکنه که بفهمیم لیست کامپریهنشن میتونه از نظر کوتاه کردن کد و اینکه ما بتونیم کد رو به مرتب ترین حالت ممکن بنویسیم میتونه به ما خیلی کمک کنه. گزینه دیگه که اینجا هست و نکته دیگه که هستش که میخوام بهش اشاره کنم بعد از لیست کامپریهنشن ها اینه که ما بخوایم یه برشی از لیست رو داشته باشیم میتونیم چه کاری انجام بدیم. خب ما میتونیم هم لیست ها رو به صورت عددی در نظر بگیریم هم به صورت استرینگز، فرقی نمیکنه. حالا اینجا من یه مثال استرینگز دارم ولی مثال عددیش هم میتونه دیجیتس باشه که اینجا ما برمیداریم و ازش استفاده میکنیم. خب پس ما دو تا لیست داریم، یه لیست استرینگز یه لیست عددی. میخوایم ببینیم برش یک لیست به چه صورتی میتونه باشه. برش لیست یعنی وقتی که ما یه تیکه از لیست رو بخوایم، نه همه اون لیست رو. به چه صورت؟ به این صورت که اگر ما دیجیتس رو داشته باشیم به صورت لیستی که بالا داریم، ولی به جای اینکه همه ازش رو بخوایم از عدد 5 تا 10 بخوایم. از عدد 5 بخوایم قبلا گفتیم که در لیست ها اندیس ها از 0 شروع میشن، یعنی این عنصر اول اندیسش 1 نیست، اندیسش 0 میشه 0 1 2، یعنی از اندیس 2 ما لیست رو میخوایم برش بزنیم تا 3 4 5 6. منتها اگه اینجا بنویسیم 6 یه دونه قبلش رو به ما میده، یعنی میشه تا عدد 8، یعنی از 5 تا 8. ولی ما از 5 تا 10 رو میخوایم، پس باید حتما یه دونه بهش اضافه کنیم که وقتی پرینت میگیریم 10 رو هم برای ما نمایش بده. یعنی دوباره اولین اندیس میشه 0 1 2، از اندیس 2 3 4 5 6 تا اندیس 6، ولی به جای 6 ما اینجا باید 7 رو بنویسیم، یعنی یه دونه بیشتر که بتونه به ما اون رو نمایش بده. حالا اگر ما پرینت کنیم این رو ببینیم که چه خروجی داره. 5 6 7 5 6 9 8 و 10 اینها خروجی هستش که ما میخواستیم دقیقا. خب یه نکته دیگه راجع به برش زدن اینه که
اگر ما از لیست پلیرز هامون، خب ما این رو هم هنوز اجرا نکردیم، اجرا میکنیم. اگر ما از لیست پلیرز هامون بخوایم برشی داشته باشیم، دوباره براکت میذاریم. خب فقط عضو آخر رو بخوایم، فقط الهام رو بخوایم، یعنی مریم، سارا، روزا و فرهناز رو نخوایم و فقط الهام رو بخوایم، باید چیکار کنیم؟ براکت رو میذاریم، کالن رو میذاریم یا 2 نقطه رو، و فقط عدد منهای 1 رو مینویسیم. ببخشید اینجا کالن نمیذاریم چون فقط گفتیم الهام رو میخوایم. پس فقط ما اندیس منهای 1 یعنی آخرین عضو رو مینویسیم و میخوایم ببینیم که به چه صورتی میشه. اگر این رو اجرا کنیم فقط الهام رو به ما میده. حالا اگر ما همه رو بخوایم غیر از الهام، یعنی دقیقا برعکس این چیزی که الان ما اینجا پرینت گرفتیم، در این صورت برای پلیرز ها کالن و منهای 1، یعنی عنصر آخر رو در لیست به ما نمیده. مریم، سارا، روزا و فرهناز. این هم از این. و به این صورت میتونید با اندیس های مختلف کار کنید و گزینه‌های مختلف رو اینجا داشته باشید، برش های مختلف رو بزنید روی یه لیست، چه عددی چه استرینگز باشه یا حتی ترکیبی از اونا باشه. و فقط اینجا ما با اندیس ها سر کار داریم. و دوباره این نکته ای که جلسه پیش هم چند بار تاکید کردم، این که اندیس لیست از 0 شروع میشه نزدیک، که این باید حتما توی ذهنتون باشه. و وقتی میخوایم از آخر اندیسی رو در نظر بگیریم، این اندیس میشه منهای 1، این میشه منهای 2، منهای 3 و الی آخر. خب این هم از این مسئله برش زدن لیست ها که میتونیم اینجا دوباره کامنت بذاریم، اسلایسینگ بهش میگن. و آخرین موردی که اینجا میخوایم بررسی کنیم، چطوری میتونیم ما کپی یه لیست رو داشته باشیم. به عنوان مثال اگر پلیرز ها اینها باشن که قبلا توضیح دادیم، حالا اگه بخوایم یه کپی از لیست پلیر ها داشته باشیم، باید حتما این موردی رو که میگم در نظر داشته باشید. اگر فقط پلیرز رو به صورت تنها بنویسیم فایده نداره و هیچ عملی انجام نمیشه. باید براکت بذاریم و کالن وسطش. به این صورت ما داریم به پایتون میگیم که لیست جدیدی رو که به عنوان کپی پلیرز در نظر گرفتیم، کپی این لیست اولیه است. هر کاری ما روی این لیست انجام بدیم روی لیست اولیه انجام نمیشه. خب اول ما یه پرینت ساده میگیریم از پلیرز و پلیرز و بعد از کپیش پرینت میگیریم. خب اگر ما این 4 تا خط رو اجرا کنیم، نتیجه ها یکسانه، یعنی پلیرز مریم، سارا، روزا، فرهناز، الهام، و کپی پلیرز مریم، سارا، روزا، فرهناز، الهام. حالا اگر ما بیایم یه تغییری در کپی پلیرز بدیم، یعنی بنویسیم کپی پلیرز ها دات append، یعنی یه عضو جدیدی رو بهش اضافه کنیم به نام مهسا. و دوباره بیایم همین پرینت رو انجام بدیم، ببینیم که چه اتفاقی میفته با این تغییری که دادیم. میبینیم که در لیست پلیرز هامون که این لیست اولیه‌مون هست،
مریم، سارا، روزا، فرهناز و الهام باقی موندن، ولی در کپی پلیرز ها مریم، سارا، روزا، فرهناز، الهام و مهسا اضافه شدن که این عضو جدیدی هستش که به لیست کپی لیست پلیرز ها اضافه شده و این عضو جدید به لیست اولیه اضافه نمیشه. چرا؟ چون کپی پلیرز همیشه یک کپی از لیست پلیرز ها هست و تغییراتی که روی این انجام میشه روی پلیرز تأثیری نداره. و برعکس اگر که ما بخوایم پلیرز رو تغییر بدیم، یعنی دات append نیکا و بعد دوباره بخوایم پرینت کنیم، میبینیم که این دفعه نیکا فقط به اسم پلیرز ها اضافه شد ولی به اسم کپی پلیرز اضافه نشد. یعنی این دوتا لیست از همدیگه مجزا شدن و ارتباطی با هم ندارن، روی هم تاثیر نمیذارن. حالا اگر ما بیایم اینجا این براکت و کالن رو نذاریم و فراموش کنیم که این رو بذاریم، ببینیم چه اتفاقی میفته. دقیقا همین دستوراتی که بالا داشتیم رو بخوایم اینجا اجرا کنیم به چه صورتی میشه. خب پس این رو اجرا میکنیم. خب حالا میایم اول لیستامون رو پرینت میگیریم. خب من همه کدهایی که تا الان نوشته بودیم با هم اجرا کردم، اشتباهی کلیک کردم. خب ببینیم مریم، سارا، روزا، فرهناز، الهام، مریم، سارا، روزا، فرهناز، الهام. حالا اگر این کاری که اینجا کردیم که فقط ما به لیست کپی پلیرز مهسا رو اضافه کردیم و خواستیم که پلیرزمون لیستش ثابت بمونه و دست نخوره، ببینیم آیا این اتفاق اینجا میفته یا نه. نه نمیفته. یعنی چی؟ یعنی چون ما فراموش کردیم براکت و کالن رو اینجا بذاریم در این خط، در خط 97، اتفاقی که میفته هر تغییری روی کپی پلیرز روی پلیرز هم تاثیر میذاره و اینجا دیگه نمیشه بهش گفت کپی لیست، اینجا میشه دابل لیست، یعنی دو تا لیستی که عین هم هستن و هر تغییری روی یکی انجام میدید روی اون یکی دیگه هم تاثیر میذاره. و اگر همچنان ما روی خود پلیرز بخوایم نیکا رو اضافه کنیم، میبینیم که لیست قبلی که ساخته شد، یعنی مریم، سارا، روزا، فرهناز، الهام و مهسا، هم برای پلیرز هم برای کپی پلیرز بهشون اسم جدید نیکا هم اضافه شد و دوتا لیست عین هم شدن. پس تفاوتش با لیست های قبلی که تولید شد و کپی هم دیگه بودن در اینه که باید فراموش نکنیم که براکت و کالن رو استفاده کنیم. خب این کلیتی بود که من میخواستم با شما این جلسه در میون بذارم و راجبش صحبت کنیم. لیست تموم شد در این جلسه و ما میتونیم جلسه دیگه تمرکزمون روی تاپلز بذاریم. در انتهای جلسه هم من براتون از یه دستورالعملی که برای برنامه نویسی هست به نام پپ 8 صحبت میکنم و این دستورالعمل رو توصیه میکنم که حتما از همین ابتدای کار که دارید با پایتون کار میکنید مد نظر داشته باشید و جدی بگیرید، چون کدی که شما مینویسید اگر این استراکچر رو یا این نکاتی رو که در پپ 8 گذاشته شده و گفته شده شما رعایت کنید و اونها رو دنبال کنید، برنامه نویسای دیگه که کد شما رو میخونن یا میبینن یا اگر توی مصاحبه شرکت میکنید که کد نویسی هست، وقتی کد شما رو میبینن میفهمن که شما یه برنامه نویس حرفه‌ای هستید و به نکات برنامه نویسی کاملا واقف هستید و میدونید، آگاهی دارید
بنابراین توصیه میکنم جلسه بعدی رو حتما ببینید و از دست ندید و بعد از جلسه آینده هر سوالی راجع به پپ 8 و دستورالعمل هایی که اونجا آورده شده برای برنامه‌نویسی میتونید پایین ویدیو برای من کامنت بذارید و بهشون جواب میدم. ممنونم از اینکه همراهی کردید با من و امیدوارم این جلسه براتون مفید بوده باشه، کمک کنه بهتون که درک بهتری از برنامه‌نویسی با پایتون داشته باشید و ادامه بدید با قدرت. امیدوارم جلسه بعدی ببینمتون. خوب و خوش باشید.